Learn Persian or Farsi with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asad channel. Today we have another short Farsi story, and as I said before, I find these stories on internet and no one mentioned author names. So if you know the author of these stories, please share them in comments. By the way, I try to simplify these stories, make it easier for beginner levels. Okay, let's start it. Step 1, defining the new words. دبیرستان دبیرستان سال اول دبیرستان بودم سال اول دبیرستان بودم. Or sometimes you can omit سال and say اول دبیرستان بودم دوم دبیرستان بودم. عینک عینک پرت شدن عینکش چند متر آن طرفتر روی چمنها پرت شد. بی اختیار بی اختیار Be is a prefix and makes the adjectives or words negative. Without any intention, without any purpose. You couldn't control yourself. بی اختیار قلبم به طرفش کشیده شد. قدم زدن قدم زدن تا خانه با هم قدم زدیم. حسودی کردن حسودی کردن من گاهی به او حسودی می کردم. حسودی کردن is the verb and the adjective is حسود. دوست هدیه or also هدیه. Both pronunciation is correct and common. دوست کسی بودن بهترین هدیه‌ای است که می توانید به کسی دهید. خودکشی خودکشی در آن روز می‌خواست خودکشی کند. The verb is خودکشی کردن. If you want to support Learn Persian with Asad channel, you can subscribe to the channel, and for supporting more, you can visit my Patreon. But you know that there is no obligation, but there is much appreciation. And you can find the free PDF of this story in my Patreon. Okay, step 2. Read the story slowly. نیروی دوستی سال اول دبیرستان بودم. از مدرسه به خانه برمیگشتم که یکی از بچه‌های کلاس را دیدم. اسمش جک بود و انگار همه کتاب‌هایش را با خودش به خانه می‌برد. با خودم گفتم چه کسی این همه کتاب را آخر هفته به خانه می‌برد؟ آخر هفته is the weekend. حتما پسر خیلی خسته کننده‌ای است. من برای آخر هفته‌ام برنامه ریزی کرده بودم. مسابقه فوتبال با بچه‌ها، رفتن به مهمانی یکی از همکلاسی‌ها. بنابراین شانه‌هایم را بالا انداختم و به راهم ادامه دادم. همینطور که می رفتم تعدادی از بچه‌ها را دیدم که به طرفش دویدند و او را به زمین انداختند. کتابهایش پخش زمین شد و خودش هم روی زمین افتاد. عینکش هم چند متر آن طرفتر روی چمنها پرت شد. سرش را که بالا آورد در چشمانش غم بزرگی دیدم. بی اختیار قلبم به طرفش کشیده شد و به طرفش دویدم. در حالی که به دنبال عینکش میگشت یک قطره اشک درشت در چشمانش دیدم. درشت سینونیم with بزرگ big. عینکش را بهش دادم و گفتم این بچه ها یه مشت آشغالن. این بچه ها یه مشت آشغالن. یه مشت is a bunch of everything that can fit in your fist. مشت is fist. آشغال is garbage. They're a bunch of garbage. به من نگاهی کرد و گفت هی ممنونم و لبخند بزرگی
روی لبانش بود. از آن لبخندهایی که سرشار از سپاسگزاری قلبی بود. سرشار، پر، full of. کمکش کردم که بلند شود و ازش پرسیدم کجا زندگی میکنی؟ معلوم شد که او هم نزدیک خانه ما زندگی میکرد. پرسیدم پس چطور من تو را ندیده بودم؟ گفت که قبلا در مدرسه خصوصی بوده است. تا خانه قدم زدیم و من بعضی از کتابهایش را آوردم. واقعاً پسر جالبی از آب درآمد. از آب درآمدن its expression means it turns out. جالب, interesting. It turns out an interesting boy. از آب درآمد یعنی came out of water. It turns out good. I didn't expect it. I thought he was boring. But now I see that he's interesting. در طول مسیر ازش پرسیدم آیا دوست دارد با من و دوستانم فوتبال بازی کند؟ و قبول کرد. تمام آخر هفته را با هم گذراندیم و هرچه بیشتر جک را می شناختم بیشتر از او خوشم می آمد. در 4 سال دبیرستان من و جک بهترین دوستان هم بودیم. می دانستم که همیشه دوستان خوبی باقی خواهیم ماند. حتی اگر کیلومترها بین ما فاصله باشد. او تصمیم داشت دکتر شود و من قصد داشتم به دنبال خرید و فروش لوازم فوتبال بروم. جک قرار بود برای جشن فارغ التحصیلی صحبت کند. فارغ التحصیلی graduation. من خوشحال بودم که مجبور نیستم در آن روز روبروی همه صحبت کنم. عالی به نظر می رسید. حتی عینک هم به او می آمد. به او می آمد means عینک looks good on him. همه دخترها دوستش داشتند. به طوری که من گاهی به او حسودی می کردم. روز سخنرانی فرا رسید. the formal verb of رسیدن. معلوم بود که جک برای سخنرانیش کمی عصبی است. بنابراین محکم به پشتش زدم و گفتم تو عالی خواهی بود. با همان نگاه معناداری که بار اول همدیگر رو دیده بودیم به من نگاه کرد. همان نگاه سپاسگزار واقعی و لبخند زد و گفت مرسی. گلویش را صاف کرد like this و صحبتش را اینگونه شروع کرد. فارغ التحصیلی زمان سپاس از کسانی است که به شما کمک کرده اند این سالهای سخت را بگذرانید. والدین شما، معلمانتان، خواهر برادرهایتان و شاید مربی ورزشتان، اما مهمتر از همه دوستانتان. من اینجا هستم تا به همه شما بگویم دوست کسی بودن بهترین هدیه‌ای است که می توانید به کسی دهید. می خواهم برای شما داستانی را تعریف کنم. من به دوستم با ناباوری نگاه می کردم. در حالی که او داستان اولین روز آشنایی من را تعریف می کرد، به آرامی گفت که در آن روز می خواست خودکشی کند و کمد مدرسه اش را خالی کرده بود تا مادرش بعداً وسایل او را به خانه نیاورد. جک نگاهی به من کرد و لبخندی بر لبانش ظاهر شد. ادامه داد. خوشبختانه من نجات پیدا کردم. دوستم مرا از انجام این کار غیر قابل قبول باز داشت. این پسر خوش قیافه و مشهور مدرسه به ما از ضعیف‌ترین لحظه های زندگیش تعریف می کرد. پدر و مادرش را دیدم که به من نگاه می کردند و لبخند می زدند. همان لبخند پر از سپاس. من تا آن لحظه عمق این لبخند را درک نکرده بودم. هرگز
تأثیر رفتارهای خود را دست کم نگیرید. با یک رفتار کوچک شما می توانید زندگی یک نفر را دگرگون کنید. دگرگون کنید یعنی change it. برای بهتر شدن یا بدتر شدن. خداوند ما را در مسیر زندگی یکدیگر قرار می دهد تا به شکل‌های گوناگون different بر هم اثر بگذاریم. دنبال خدا در وجود دیگران بگردیم. خدا and خداوند both means God. Step 3. Read the story faster. نیروی دوستی. سال اول دبیرستان بودم، از مدرسه به خانه برمیگشتم که یکی از بچه‌های کلاس رو دیدم. اسمش جک بود و انگار همه کتاب‌هایش را با خودش به خانه می‌برد. با خودم گفتم چه کسی این همه کتاب را آخر هفته به خانه می‌برد؟ حتما پسر خیلی خسته کننده ای است. من برای آخر هفته‌ام برنامه‌ریزی کرده بودم. مسابقه فوتبال با بچه‌ها، رفتن به مهمانی یکی از همکلاسی‌ها. بنابراین شانه‌هایم رو بالا انداختم و به راهم ادامه دادم. همینطور که میرفتم تعدادی از بچه‌ها را دیدم که به طرفش دویدن و او را زمین انداختن. کتاب‌هایش پخش زمین شد و خودش هم روی زمین افتاد. عینکش هم چند متر آن طرفتر روی چمنها پرت شد. سرش را که بالا آورد در چشمانش غم بزرگی دیدم. بی اختیار قلبم به طرفش کشیده شد و به طرفش دویدم. در حالی که به دنبال عینکش میگشت یک قطره اشک درشت در چشمانش دیدم. عینکش را بهش دادم و گفتم این بچه‌ها یه مشت آشغالن. به من نگاهی کرد و گفت ممنونم و لبخند بزرگی روی لبانش بود. از آن لبخندهایی که سرشار از سپاسگزاری قلبی بود. کمکش کردم بلند شود و ازش پرسیدم کجا زندگی میکنی؟ معلوم شد که او هم نزدیک خانه ما زندگی میکرد. پرسیدم پس چطور من تو را ندیده بودم؟ گفت که قبلا در مدرسه خصوصی بوده است. تا خانه قدم زدیم و من بعضی از کتابهایش را آوردم. واقعا پسر جالبی از آب در اومد. در طول مسیر ازش پرسیدم آیا دوست دارد با من و دوستانم فوتبال بازی کند؟ و قبول کرد. تمام آخر هفته را با هم گذراندیم و هرچه بیشتر جک را میشناختم بیشتر از او خوشم میآمد. در 4 سال دبیرستان من و جک بهترین دوستان هم بودیم. میدانستم که همیشه دوستان خوبی باقی خواهیم ماند. حتی اگر کیلومترها بین ما فاصله باشد. او تصمیم داشت دکتر شود و من قصد داشتم به دنبال خرید و فروش لوازم فوتبال بروم. جک قرار بود برای جشن فارغ التحصیلی صحبت کند. من خوشحال بودم که مجبور نیستم در آن روز روبروی همه صحبت کنم. عالی به نظر می رسید. حتی عینک هم به او می آمد. همه دخترها دوستش داشتند، به طوری که من گاهی به او حسودی می کردم. روز سخنرانی فرا رسید. معلوم بود که جک برای سخنرانیش کمی عصبی است. بنابراین محکم به پشتش زدم و گفتم هی مرد بزرگ، تو عالی خواهی بود. با همان نگاه معناداری که بار اول همدیگه را دیده بودیم به من نگاه کرد. همان نگاه سپاسگزار واقعی و لبخند زد و گفت مرسی. گلویش را صاف کرد و صحبتش را اینگونه شروع کرد. فارغ التحصیلی زمان سپاس از کسانی است که به شما کمک کرده اند این سالهای سخت را بگذرانید. والدین شما، معلمانتان، خواهر برادرهایتان و شاید مربی ورزشتان، اما مهمتر از همه دوستانتان. من اینجا هستم تا به همه شما بگویم دوست کسی بودن بهترین هدیه‌ای است که می توانید به کسی دهید. میخواهم برای شما داستانی را تعریف کنم. من به دوستم با ناباوری نگاه میکردم. در حالی که او داستان اولین روز آشناییمان را تعریف میکرد، آرامی گفت که در آن روز میخواست خودکشی کند و کمد مدرسه‌اش را خالی کرده بود تا مادرش بعداً وسایل او را به خانه نیاورد. جک نگاهی به من کرد و لبخندی بر لبانش ظاهر شد. ادامه داد. خوشبختانه من نجات پیدا کردم. دوستم مرا از انجام این کار غیر قابل قبول باز داشت. این پسر خوش قیافه و مشهور مدرسه به ما از ضعیف‌ترین لحظه های زندگیش تعریف می‌کرد. پدر و مادرش را دیدم که به من نگاه می‌کردند و لبخند می‌زدند. همان لبخند پر از سپاس. من تا آن لحظه عمق این لبخند را درک نکرده بودم.
هرگز تاثیر رفتارهای خود را دست کم نگیرید. با یک رفتار کوچک شما می توانید زندگی یک نفر را دگرگون کنید برای بهتر شدن یا بدتر شدن. خداوند ما را در مسیر زندگی یکدیگر قرار می دهد تا به شکل‌های گوناگون بر هم اثر بگذاریم. دنبال خدا در وجود دیگران بگردیم. Well guys, that was the story of today. I hope you enjoy it. And I really want to have more information about this story. So if you know anything about it, please share it with me. If you have any questions, don't hesitate to ask me in comments. And for more information about Persian online classes, you can send me email to persian.by.asan@gmail.com. روز به کله هاتون. I'm Asad. Thanks for watching. Love you. Bye.